آزرا. واسه خیانت شاهمیر عزا گرفتی؟ هیچ فایده ای نداره، چون شاهمیر دوباره بر نمیگرده. اون خیلی شاد و خوشحاله با اون دوست عزیزت مونا، همون مونا که همه چیزت بود، همون مونا که در کمال خونسردی از پشت بهت خنجر زد. تو که همیشه میخواستی دیوونه شاهمیر بمونی ها؟ پس بمون، چون شاهمیر واسه همه عمر دیوونت کرده. تو احمقی آزرا، احمق، چون همه ازت یه احمق ساختن. هیچکی کنارت نیست، نه شاهمیر، نه خونواده‌اش، نه دوست عزیزت مونا. همه ازت سوء استفاده کردن، چون که خودت اجازه دادی. من بد نیستم، بد نیستم. همه آدمای بد دنیا در حقم بدی کردن. من بد نیستم.